آیا می دونستید که ما هر سال بدون اینکه بدونیم از کنار سالگرد مرگمون رد میشیم؟ آره. من دیگه هیچ‌وقت اون آدم سابق نمیشم. آدم سابق چیه؟ من تو رو همین الان تو ذهنم به وجود آوردم. تو یه شخصیت خیالی هستی، خیالی. منم تو خیالی هستی. چیزی گفتی؟ نه، هیچی. ادامه بده. می دونستین هر آینه‌ای که شما می‌خرین در واقع دست دومه و حداقل یه نفر خودشو توش دیده. 100 نفر توش دیده، آره. من که نمیتونم خودمو تو آینه ببینم. به نظرت آینت چیا دیده؟ بیا امیدوار باشیم که چیزای خوبی دیده باشه. سلام نوه های گلم، اگه اولین باره که ویدیو منو میبینی خیلی خوش اومدی. اگه هم که نیکی فامیلی هستی و از قبل سابسکرایب کردی خیلی خوش اومدی نوه گلم. حالا چطوره؟ این چوه من بودا. اگه مال توه مال منم هست، یادت که نرفته. من توام. تو هم منی. عجب غلطی کردم گوشتم تو بیای تو این ویدیو. خب میخوای برگردم همون جایی که بودم، توی ذهنت، توی تاریکی. اما پدرتو در میارم از بس فک میزنم. نه، همونجا بشین. ترجیح میدم همین گوشه باشی، بذاری من ویدئومو بگیرم. پس بیا خوراکی امروزو تو بده به بچه‌ها. اوکی بچه، خوراکی امروز چوب شور مینو هستش که همراه ویدئوی امروز میتونین بخورین و مشغول بشید. داخلش کره بادوم زمینیه. با مغزی کره بادوم زمینی هم هست. راحت شدی؟ آره. دیدی یه سری تصمیمای بزرگ زندگیتون رو توی دشویی یا همون میگیرین؟ نمیدونم. یعنی یه مکان عالی برای تفکر، تحقق، تعقل، تشکر چیه دیگه؟ چه میدونم؟ اسکان. یه اصطلاحی هست که جدیداً خیلی ترند شده به اسم shower thoughts که واقعا نمیدونم چه معادل فارسی باید براش به کار ببرم، ولی بیا اسمشو بذاریم مثلا حمام فکری. آره، یا فکرای حمومی. آها، دوش تفکر رو دوست داشتم. آفرین. Yes. مغزت کار میکنه. یه سری گل کشیدم. کشیدی که گل. این همون فکرایی که یهو به ذهنت میاد وقتی داری زیر دوش حموم سرت رو با شامپو گل رنگ میشوری؟ سرت رو با چی میشوری؟ سرت رو با چی میشوری؟ اون دستتون سرفه کرد، ببخشید. یه بار دیگه. آها، سرفه کرد. خفه شو. سرت رو با چی میشوری؟ با شامپو گل رنگ. گل رنگ نمیشه بگم با گلنار. با شام. آیا نی در واقع یه دونه سوراخ داره یا دوتا؟ یه دونه داره، این ور میده اون ور در میاد، سوراخش بسته میشه. اگه دوتا آدم همزمان ذهن همدیگر بخونن، در واقع ذهن کیو دارن میخونن؟ نمیدونم. یعنی منم الان دارم ذهن تو رو میخونم؟ آره، ولی تو که آدم نیستی. بیشتر اگه دیگه تو مسائل بحرانی زندگیت هم فکری کردم، اگه دیگه اومدم تو ویدیو خیلی ممنون میشم واقعا. حالا که شبا نذاشتم بخوابی میفهمی؟ انقدر فکرای 10 سال پیش و اینکه چرا اون سری بجن که بگی تسلیت میگم غم آخرتون باشه، گفتی مبارک باشه تسلیت آخرتون رو یادت میارم که نتونی بخوابی. مبارک باشه تسلیت آخرتون. مثل یک رو. راستی آیا میدونستین که شما در تمام طول عمرتون دارین آدم برای مراسم ختم جمع میکنین؟ واقعا بهش فکر نکرده بودم. یعنی الان دور و بر شما پر از آدمایی که قراره توی مراسم ختمتون شرکت کنن و با قالی پلو و ژله با نوشابه زرد بخورن. راستی چرا به نوشابه نارنجی میگن زرد؟ احتمالاً به همون دلیل که به ماهی نارنجی عید میگن ماهی قرمز. آره. میدونستی وقتی یه مرده شور میمیره فرداش دوباره میره سر کار؟ شور نمیمیره، مرده شور مرده میشوره. خب بالاخره که میمیره. هر وقت مرد دوباره میره یکی دیگه میشوردش. محل سر کارش آخر بارشه که میره دیگه. ولی واقعا دقت کردی مثلا 100 سال دیگه کل فضای مجازی پر میشه از عکس‌ها و فیلم‌های کسایی که مردن. اگه از سال 1502 داری این ویدیو رو میبینی حتما توی کامنت ها بگو تا هم دیگر رو پیدا کنین. شاید اون موقع واقعا سفر در زمان اختراع شده باشه. یعنی الان اگه کسی کامنت بذاره از سال 1502 اومده، در واقع مسافر زمانه. فقط یه راه هست که میتونیم متوجه بشیم. سه بار بگو افسر ارشد اتریش اتریش. خودت اشتباه گفتی. از بگم افسر ارشد اتریش بیخیال. آیا میدونستین که یک سوم ژن شما داخل بچه پشه‌ایه که شما رو نیش زده و عملا باعث میشه که شما پدر یا مادرش باشین؟ پشه چه؟ من اینجا نصف شب اسمم. داشت بگیم اسمش چی بذارم؟ اگه دختر بود اسمشو بذار آیسودا. Ha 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 ha!
این پسر بود چی؟ محمد امین. چیه؟ چی شده؟ مامان؟ چی داری؟ یادت به جنگ بگی تسلیم میگم. ماکارونی. میخوام یه فکت غم انگیز بگم، طاقتشو داری؟ نه. ولی من میگم. چرا میپرسی پس؟ پاک کن شما به آرومی به خاطر اشتباهاتتون میمیره. الان که دارم فکر میکنم چقدر در حق پاکونا ظلم میشد واقعا. همیشه هم با خودکار یا مداد توشو سوراخ میکردن. آره بعضی وقتا هم گاز میزدیم پاکونا رو. حتی چه گاز نمیزدیم؟ تو شاید. من فکر نمیکنم کس دیگه این کارو کرده باشه. تو توی مغز منی، تو فتوا دادی این کارو بکنم دیگه. منو قاطی کارات نکن. بعضی وقتا یه حرکاتی میزنی که حتی منم دستور انجامشو ندادم. هوش، دلم میخواد بعضی وقتا این کلامو باز کنم، مغزمو در بیارم راحت بشم از دست تو. تو همین الانش هم مغز نداری راحتی. چیه؟ میدونستی بیمارستانی که توش به دنیا میایم در واقع تنها جاییه که بدون وارد شدن ازش خارج میشیم. ما در طول عمرمون بدون اینکه بدونیم از کنار یه قاتل یا دزد رد شدیم. چه فرقی به حال من میکنه؟ طرف از قیافش مثلا برداشتی نکردم. شما خیلی هم قیافه جاج میکنی ملتو. ممکنه من هم قاتل باشم. خیلی دارک شد واقعا. بیا ذره فضا رو لطیف تر کنیم. میدونستی وقتی یه ساعت از کار میفته در واقع داره ساعت مرگش رو به همون نشون میده. این چه کوفتیه؟ بدش به من ببینم. نه گلچین روزگار عجب خوش سلیقه است، میچیند گلی را که هنوز لوح زدگاهیش رو ندیده بود. واقعا آدم هیچ وقت از فردای خودشم خبر نداره. یه روزی شما هم آخرین گاز از پیتزاتون رو میزنید بدون اینکه بدونین اون آخرین پیتزای عمرتون بوده. من دیگه پیتزا نمیخورم. چطور میتونی پیتزا نخوری؟ من دیگه هیچی نمیخورم. باقالی پلوتون بدمزه بود. اصلا چرا پیتزا ندادین؟ کام نمیده. دوستان همین باقالیاش نپخته بود. به جای نوشابه زرد نوشابه نارنجی دادن. دوستان لطفاً برای شادی روح مرحوم یک سابسکرایب و لایک مرحمت بنمایید. اگه میخواین سابتون نپره یک کامنت انگلیسی هم بذارید. میدونستین آدمایی که لایک و سابسکرایب میکنن در واقع 10 سال به طول عمرشون اضافه میشه؟ آره. سلام. شما خوشگلی عزیزم. شما زدی بیچاره رو. نزن تو هم اینو بزن تو سرش. بزن طرف من بزن. نه خیلی محکم نه. نکنین بچه دوست باشین. قربونت برم. تو خودت خوشگلی. اگه یه صابون بیفته زمین، آیا صابونه کثیف میشه یا زمینه تمیز میشه؟ زمینه تمیز میشه. همه صابون به هر چی بخوره. نه صابونه کثیف میشه. صابونه کثیف میشه. آفرین. اگه گلی باشه، اگه زمین خاکی باشه. آره دیگه خاکی میشه. مراقب خودتون باشین. تو مینی چت گاهن یه چیزایی نشون میده که نباید دید. چند نفر رو زیر پتو دیدیم. آره ببین پتو دیدی، سقف دیدی، فرش دیدی، بزن جلو. سوزن دارم. من سوزن میگه. من سوزن دارم بدم به تو. اگه لطف کنی بدی خیلی ممنون میشم. به خدا ندارم. اینجاست سوزن. من میخواستم یه فکت غم انگیز بهتون بگم. میدونستی ما هر سری 2 دقیقه فرصت داریم تا زنده بمونیم، ولی وقتی نفس میکشیم این تایمر ریست میشه. نه الان من 2 دقیقه نفس هم حبس میکنم، یعنی مردن. نه اتفاقا میدونستی هیچ کس نمیتونه با حبس کردن نفسش بمیره. این باقی چرا؟ هیچ کس تو هیچ جایی از دنیا نمیتونه با چشم باز عدسه کنه. باید چه فکتی بالی هستی. ببین چرا به علم و دانشت دارم اضافه میکنم الان. میتونی به حالت ریتمیک بگی با شامپو گل رنگ؟ صدا قد شد. بگی با شامپو گل رنگ. کجا صدا قد شد؟ من صدای خودم شنیدم که اکو داشت توی اتاقت. اگه 2 نفر که 2 تا سمت مخالف کره زمین هستن همزمان یه تیک نون از دستشون بیفته پایین، ساندویچ کره زمین درست میشه؟ میشه دیگه از همون بیای بیرون؟ اگه وقتی از همون میایم بیرون تمیز میشیم، پس چرا بعد یه مدت هولمون کثیف میشه؟ بیرون دیگه. چراغو چرا خاموش کردی؟ الو وای کف رفت تو چشام. خب
خود بچه‌ها، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و اگر دوست داشتین ویدیوهای بیشتری از من ببینید حتما سابسکرایب کن هموطن. خیلی دوستتون دارم نیکی فامیلی و من شما رو توی ویدیوهای بعدی می‌بینم. خدافظ. Danny lover, always some